در ایام قدیم در کشوری خیلی دور پادشاهی سلطنت می کرد. این پادشاه دختری بسیار زیبا داشت. عموی این دختر در همان کشور زندگی می کرد و 3 پسر داشت. دختر پادشاه از کودکی با پسر عموهایش درس می خواند و بازی می کرد. وقتی که بزرگ شد هر 3 پسر می خواستند با او عروسی کنند. روزی پادشاه از دخترش پرسید: تو می خواهی زن کدام یک از پسر عموهایت بشوی؟ دختر جواب داد: من هر 3 آنها را دوست دارم. هر 3 شجاع و زیبا و باهوش هستند. نمیدانم کدام را انتخاب کنم. پادشاه مدتی فکر کرد و گفت: بسیار خوب، آنها را میفرستیم که دنیا را بگردند و هر کدام هدیه‌ای برای تو بیاورند. هر کدام که باهوشتر بود و هدیه بهتری برای تو آورد، او را به همسری انتخاب کن. دختر قبول کرد. روز بعد پادشاه به هر یک از پسرها 100 سکه طلا داد و به آنها گفت: هر یک از شما که با این پول هدیه بهتری بخرد داماد من خواهد شد. 3 برادر خداحافظی کردند و از شهر خارج شدند. چند روزی اسب تاختند تا به یک سراحی رسیدند. برادر بزرگتر گفت: ما اینجا از هم جدا می شویم و هر یک به راهی می رویم. وقتی که چیزی را که می خواهیم پیدا کردیم برمی گردیم همینجا و منتظر می مانیم تا دوباره یکدیگر را ببینیم. آن وقت هر یک به طرفی رفتند. برادر بزرگتر به طرف شمال رفت و تمام شهرهای سر راه را گشت، ولی در هیچ شهری آنچه را می‌خواست پیدا نکرد تا به شهر بسیار بزرگی رسید. در بازار شهر دکان‌هایی دید که در هیچ یک از شهرهای دیگر ندیده بود. در جواهر فروشی‌ها جواهراتی بود که شاید در خزانه هیچ پادشاهی نبود. پارچه فروشی‌ها پر از پارچه‌های رنگارنگ بود. اما او هیچ یک را نپسندید. فکر کرد شاید برادرانش چیزهای بهتری پیدا کنند. همینطور که از جلوی دکان‌ها می‌گذشت به آینه فروش کوچکی رسید. پیرمرد آینه فروش که جلوی دکانش ایستاده بود به او سلام کرد و گفت: ای مسافر، به شهر ما خوش آمدی، ولی چرا از بازار می‌گذری و چیزی نمی‌خری؟ آیا آنچه می‌خواهی در همه این بازار پیدا نمی‌شود؟ پسر به مرد آینه فروش گفت که برای چه مسافرت می‌کند و چه می‌خواهد. آینه فروش گفت: ای جوان، آنچه تو می‌خواهی نزد من است. پیرمرد آینه کوچکی آورد و به او نشان داد. پسر به آینه نگاه کرد. با آینه‌های معمولی فرقی نداشت. آینه فروش گفت: نیت کن، هر چه بخواهی می‌بینی. پسر نیت کرد صورت پدرش را در آینه ببیند. آینه روشن شد و پسر صورت پدرش را در آینه دید. خوشحال شد و آینه را به 100 سکه طلا خرید و به طرف محلی که قرار بود برادرانش را ببیند به راه افتاد. برادر وسطی به طرف جنوب تاخت. از شهری به شهری رفت، ولی هدیه‌ای که لایق دختر پادشاه باشد پیدا نکرد. مدت‌ها تاخت تا به شهری رسید و به بازار رفت. همه بازار را گشت تا خسته و ناامید به در دکان قالی فروشی رسید. پیرمرد قالی فروش جلوی دکانش نشسته بود. به او سلام کرد و گفت: ای مسافر، خسته به نظر می‌رسی. کمی اینجا بنشین و برای من بگو که چرا به شهر ما آمده‌ای و به دنبال چه می‌گردی؟ پسر پهلوی قالی فروش نشست و برای او گفت که دنبال هدیه‌ای می‌گردد که لایق دختر پادشاه باشد. قالی فروش لبخندی زد و داخل دکان شد. بعد از چند دقیقه با قالی کوچک و کهنه‌ای برگشت. آن را پهن کرد و گفت: این بهترین هدیه‌ای است که می‌توانی برای دختر پادشاه ببری. پسر تعجب کرد، ولی قالی فروش به او گفت: روی این قالی بنشین و نیت کن، قالی تو را به هر جا که بخواهی میبرد. جوان روی قالی نشست، نیت کرد که در آسمان آن شهر پرواز کند. قالی از زمین بلند شد و هنوز 1 دقیقه نگذشته بود که همه شهر را دور زد
و جلوی دکان قالی فروش بر زمین نشست. جوان 100 سکه طلا به قالی فروش داد و قالی را خرید و به طرف محلی که قرار بود برادرانش را ببیند به راه افتاد. برادر کوچکتر به طرف مشرق رفت. روزها سفر کرد و شهرهای بزرگ و کوچک را زیر پا گذاشت، ولی چیزی را که می‌خواست پیدا نکرد. از شهری به شهری و از دهی به دهی رفت تا به دهکده‌ای رسید. از اسب پیاده شد تا کمی استراحت کند. پیرمردی با یک سبد سیب از آنجا می‌گذشت. سلام کرد و از او پرسید: جوان، کجا می‌روی و دنبال چه می‌گردی؟ پسر شرح حال خود را به او گفت. پیرمرد گفت: ای مسافر، من سیبی به تو خواهم داد که هر بیماری آن را بو کند شفا خواهد یافت. جوان تشکر کرد و سیب را به 100 سکه طلا خرید و به طرف محلی که قرار بود برادرانش را ببیند به راه افتاد. هر 3 برادر در همان محلی که قرار بود به هم رسیدند. هر چه خریده بودند به یکدیگر نشان دادند. برادر کوچکتر گفت: بگذارید در آینه نگاه کنیم و دختر پادشاه را ببینیم. نیت کردند و در آینه نگاه کردند و دیدند که دختر پادشاه بیمار و در حال مرگ است. برادر کوچکتر گفت: اگر خود را به او برسانیم، من با سیبی که دارم او را شفا می دهم. هر 3 برادر روی قالیچه نشستند و در یک چشم به هم زدن به قصر پادشاه رسیدند. برادر کوچکتر سیب را جلوی بینی دختر گرفت. دختر نفس بلندی کشید، چشمهایش را باز کرد و حالش بهتر شد. ولی حالا مشکل این بود که دختر با کدام یک از برادرها عروسی کند. اگر آینه نبود، برادران نمی‌دانستند که دختر مریض است. اگر قالیچه نبود، نمی‌توانستند به آن زودی خودشان را به دختر برسانند. و اگر سیب نبود، دختر شفا نمی‌یافت. هر یک از برادران می‌گفت: من جان دختر را نجات دادم و باید با او عروسی کنم. تا اینکه پادشاه فکری به خاطرش رسید. به پسر بزرگتر گفت: هدیه این را که برای شاهزاده خانم آورده ای به او بده. پسر بزرگتر گفت: او به این آینه احتیاجی ندارد. من آینه را نگاه می دارم تا هر وقت در هر جا که باشم ببینم شاهزاده خانم چه می کند. پادشاه به پسر وسطی گفت: حاضری قالیچه‌ات را به شاهزاده خانم ببخشی؟ پسر گفت: قالیچه به چه درد شاهزاده خانم می‌خورد؟ قالیچه برای کسی خوب است که بخواهد مسافرت کند. من نمی‌خواهم هرگز شاهزاده خانم بی من جایی برود. آن وقت پادشاه به پسر کوچکتر گفت: آیا تو سیب را به او خواهی داد؟ پسر گفت: بله، من می‌خواهم که شاهزاده خانم همیشه سیب را با خودش داشته باشد که هر وقت مریض شد آن را بو کند و شفا یابد. چون زندگی بی او برای من ممکن نیست. شاه گفت: آفرین پسر، فهمیدم که تو به راستی شاهزاده خانم را دوست داری و مشخص است که تو فرد مناسب برای همسری دخترم هستی. سپس 7 روز و 7 شب جشن گرفتند و شاهزاده خانم با پسر کوچکتر عروسی کرد و سالهای سال با عشق و علاقه با یکدیگر زندگی کردند و خوشبخت شدند.